به پا خیزید ای مردم، که وقت سوگواری نیست، به پا خیزید ای مردم، که وقت سوگواری نیست. ندارد بهره‌ای از زندگی خونی که جاری نیست. به پا خیزید باید بغض را در زخم حل کردن، که جنگ است و نباشد فرصت زانو بغل کردن. حیدر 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 محرم آمده خون می چکد از زلف پرچم ها. آی محرم آمده ای عاشقان از آن محرم ها. آی محرم آمده بر شیشه شب سنگ میکوبیم و ما بر طبل ماتم نه به طبل جنگ میکوبیم. حیدر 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 قرآن رو پیدا کن، خدا را در به زلگاهش ببین. نصر من الله هست و در انتنصر اللهش. بگو با آن که در این بره حیران و هراسان است، که پیروزی ایمان وعده قطعی قرآن است. حیدر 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 حسین ابن علی پیراهنی از پت برتن کرد و او تکلیف عالم را به روی نیزه روشن کرد. حسین آمد که دل خالی شود از ناامیدی ها. دو صف کرده از دنیا را حسینی ها یزیدی ها. حیدر حیدر خیال ماز پایانه خوش این جنگ آسود است، که پیروزیست هر جایی که امت با ولی بود است. در این میدان اگر تنها اگر زخمی ولی هستیم، که تا جان در بدن داریم با سید علی هستیم. حیدر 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 برایم آخر این ماجرا روشن چنان روز است، که در این جنگ قطعا خون حاجی زاده پیروز است. حیدر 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 به نام نامی حیدر نبرد آغاز می‌گردد. علی با ذوالفقار خود به خیبر باز می گردد. بگو فرعون را موسی به سوی نیل می آید. علی با ذوالفقار خود به اسرائیل می آید. حیدر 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 اگر دنیا هم آید پشتتان ما 5 تن داریم. اگر دنیا هم آید پشتتان ما 5 تن داریم. شما سنگر شکن دارید ما خیبر شکن داریم. حیدر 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 طوفان پایانی، در آن پایان طوفانی، اگر که شاهنامه خوانده باشی خوب میدانی. ته این ماجرا پایان رزم رستم و دیو است.
از این پس یک هدف داریم و آن قلب تلاوی و حیدر حیدر حیدر. اینجا مرکز مقاومت است.